السلام علیکم و رحمت الله. امروز به بعض سوالهای شما انشاءالله جواب میگردانیم. خب التماس به سوال من جواب دهید. من آرزو داشتم زکات دهم. اکنون 5 ماه زیاد شد در روسیه کار کردم. نزدیکی 60,000 سوم پول جمع کردم. آیا من میتوانم ماه رمضان را زکات دهم؟ الله تعالی به هر یکی ما و شما رزق حلال و رزق فراوان پربرکت نصیب کند و هر یک بنده مؤمن و مسلمان را با آرزوهای نیکی دینی دنیویش برساند الله تعالی و صاحب زکات دهنده گرداند الله تعالی. این برادر پرسیده ایستادند که 60,000 سوم جمع کردم، آیا از همین در ماه رمضان زکات داده میتوانم؟ زکات برادران عزیز دو شرط دارد. یکمین شرطش رسیدن نصاب یک مالی که مبلغ معین میرسد از حاجت‌های اصلی انسان زیادتی مال باشد. خب نصاب چقدر است؟ نصاب برادران عزیز برابر 85 گرم طلا است. خب شرط دومش گذشتن یک سال، حولان الحول، و همین مبلغ یک سال در دست شما استاد، زکات گردن شما واجب می شود. شما باید ربع العشر یعنی 2.5% از همون مبلغ مالتان باید زکات دهید با کمبغلان و محتاجان و همون نفرهایی که سزاوار گرفتن زکات هستند. خب امروز 1 گرم طلا تقریبا از همه ارزانش، البته موافق پروبش است، از همه ارزانش در تاجیکستان تقریبا 725 سومونی است. 725 سومونی که باشد، 725 ضرب 85 گرم طلا می شود 61,625 سومونی. این از همه کمش. باز موافق بعضی فتواها انسان میتواند طلای تازه را حساب کند که تقریبا 1200-1250 سومون است یک گرمش. اینا به 85 گرم ضرب میزنند. خب نصاب 61,625 سومونی. اگر 61,525 سومونی انسان صاحب شد، مبلغش به نصاب رسید، یک سال گذشت، شرط دومش زکات بالای او فرض شد، باید زکات دهد. میتواند از این پیش دهد؟ بله میتواند. پیشه که انسان یک سال نگذشته در ماه شریف رمضان چنانی که این برادر نیت کردند میتواند. از عباس رضی الله عنه روایت شده است که از پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسیدند که آیا من میتوانم زکاتم را پیشکی دهم؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند بله، 2 ساله زکات مالشان را پیشکی دادند. خب میگذاریم به سوال دیگر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. داملای محترم، اگر زن بیراهه باشد توبه کند صدقاً این خیل زن را به زنی گرفتن جایز است؟ با احترام داملا. خب زنهایی که بیراهه بودند صدقاً اگر توبه کنند آیا آنها را به زنی گرفته می شود؟ بله، شرطش صدقاً باید توبه کرده باشند، نه به خاطر شوهر کردن، نه به خاطر یگان چیزی دنیا یا آبروی اعتبار، نه، صدقاً خالص از برای الله توبه کرده از همون کارهایی که کرده بود پشیمان شده از آن دست کشیده باشد. و شرط دیگرش این است که انسان هر لحظه بعد از ازدواج هر لحظه او را مذمت و ملامت نکند با همون گذشته اش. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند لا تعیرها فانها تابت. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند او را ملامت نکن، او را مسخره نکن که او توبه کرد. یا چنانه که در حدیث صحیح مسلم روایت کرده شده است، یک زن نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد و گفت یا رسول الله من زنا کردم و از زنا نعوذ بالله حامله دار شدم. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند رو تولد کن. در بعضی روایت ها پیامبر صلی الله علیه و سلم ولی همون زن را دعوت کردند و گفتند که وقتی تولد میکند به من خبر ده. رفت، سپس تولد کرد، به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد، گفت یا رسول الله من تولد کردم، اقیم علی حد الله، بالای من حد الله را برپا کنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند رو شیر ده، مکن کودکت را، وقتی کلام می شود، وقتی نانخور می شود سپس بیا. تصور میکنید چندین سالها گذشت، همون سوزش گناه بزرگی که کرده بود
همون زن در دل او خاموش نشد. به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد و گفت یا رسول الله ببینید در دستش نان است، نانخور شد، کلان شد، از شیر برآمد. یا رسول الله بالای من حد الله را قایم کنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم بالایش حد الله را قایم کردند، اجرا کردند. سپس گفتند حاضر کنید جنازه میخوانیم بر او. این لحظه بود که عمر رضی الله عنه گفتند یا رسول الله او را سنگسار کردید، سپس بالای او جنازه میخوانه، بر او جنازه میخوانه، چطور میشود؟ زن زنا کرده است، از زنا حامله شده است، تولد کرده است، ولد زنا، چگونه بر او نماز میخوانه؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند لقد تابت توبة لو قسمت على 70 من اهل المدینه لوسعتهم. گفتند او توبه کرده است که اگر توبهش را بر 70 تن از اهل مدینه تقسیم کنند آنها را فرا میگیرد. آیا توبه بهتر از آن دیده ای که جانش را در راه الله قربان کرد؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم در روایت دیگر گفتند لا تعیرها، هرگز او را ملامت نکنید. بنابراین نفری که صدقاً از برای الله توبه کرده است، چنانه که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند التائب من الذنب کما لا ذنب له، توبه کننده به شخص مبدل می شود که گویا گناه نکرده است. الله تعالی تمام گناه های او را مغفرت می کند به شرطی که توبه اش توبه نصوح باشد، خالص از برای الله تعالی باشد. دعا می کنیم که الله تعالی همه زنهای اهل ایمان را پاک دامن گرداند و آن زنهایی که به دام شیطان گرفتار شده اند الله تعالی آنها را هدایت کند و هر لحظه در توبه برای آنها باز است. الله تعالی آنها را هدایت کند به سوی خودش و جامعه ما و شما را از چنین زنها و از چنین مردها الله تعالی پاکیزه بگرداند. خب میگذاریم به سوال دیگر. السلام علیکم استاد، من همسر دوم بودم، وی نمی آمد و نفقه هم نمی داد. من طلاق خواستم، وی می گفت رو شوهر کن و باز می گفت نیتم نبود. وی در جستجو بود، گریخته رفت دیگر دولت و به من زنگ زد. ما در حالت جنجال بودیم، من جنجال میکردم طلاقم را ده. وی باز گفت که جواب دادم رو شوهر کن. آیا طلاق واقع شد؟ خب چنانه که ما هر بار تأکید میکنیم طلاق دو نمود میشود. طلاق صریح یعنی طلاق آشکار و طلاقی که با لفظی تو طلاق هستی، طلاقت کردم، طلاقت را دادم، با لفظهای طلاق می شود و آشکار می شود. و طلاق کنایه که به مانند جوابت را دادم، نمی خواهم دیگر با تو زندگی کنم، به خانه پدر و مادرت رو، یا تو بر من حرام هستی. با همین لفظهای کنایه است. این طلاق کنایه است و نیاز به نیت دارد. و همچنین موافق مذهب ابو حنیفه رحمت الله علیه در طلاق کنایه وقتی شوهر با نیت طلاق و با لفظ کنایه جوابت را دادن میگوید با نیت طلاق می شود، یک طلاق باین می شود. و همچنین موافق مذهب ابو حنیفه در طلاق کنایه قرینه یعنی نشانه ها و اشاره ها چی می شود؟ سبب می شود که طلاق واقع شود. در این حالت وقت زن میگوید که طلاقم را بده و شوهر میگوید که جوابت را دادم، در این حالت یک طلاق واقع می شود. خب اینجا در جامعه ما و شما یک مشکلی دیگر است که بسیاری ها جنجال می شوند. شوهر طلاق نمی دهد یا جوابت را دادم هم نمی گوید، طلاق همسرش را نمی دهد. آنها با جنجال ها جدا می شوند، سالها می گذرد و همون زن گمان میکند که او جدا شده است. شوهر هم دیگر بی‌مسئولیت است. زن جدا شده میروند و خواستگارها میبیایند و آن زن با گمان آنی که از شوهر اولش جدا شده است به شوهر میبراید که این خیلی خطا و غلط کلان است. زن وقتی از شوهر جدا میشود،
شوهر باید یا طلاق آشکار یا با یگان طلاق کنایه با یگان راه جواب و طلاق همسرش را باید دهد، وگرنه همون زن در عصمت شوهر اولیش است و نمیتواند که شوهر کند. و مردهایی که همسران خود را معلق میگذارند آنها گناهکار میشوند. زن وقتی به کوچه میبراید هر کاری که میکند گناهش بالای همون شوهر است. مردهایی که امروز میگویند که وقتی جدا شدند همسرش به خانه پدر و مادرش رفته است و خواهش میکند که شوهر بیایید جواب مرا ده. شوهر میگوید که من لفظ طلاق را به زبان نمیگیرم، من نمیخواهم که گناهکار شوم. اما نمیداند که همسرش برگردن او و در زیر عصمت او است و هر کاری که میکند همسر گناهش بالای کی است؟ گناه شوهرش است. او از خانه میبراید در عصمت تو هست، باید از تو اجازت پرسد، اما تو میگویی که من جدا شدم ولی جوابش رو نمیدهم. اینجا گناه بزرگتر بالای تو شده ایستاده است. الله تعالی میگوید فامساک بمعروف او تسریح باحسان. شما یا با طور شایسته زندگی کنید، با معروف، با نیکی با همسران خود زندگی کنید، آنها را امساک چی میشود؟ داشتن، قاپیدن، یعنی در زیر خودت، در عصمت خودت زندگی میکنی، با نیکی باز میداری. او تسریح باحسان، یا جدا شدن با نیکی جوابش رو میدهی. امروز فرهنگ جدا شوی در بین ما و شما آیله ها دیده نمیشود. خب جدا شد، مثلا زن و شوهر جدا شدن، در تقدیر آنها جدایی نوشته شده بوده است. ما باید از همون جنگ و جدالی که شده گذشت از آن بالاتر شویم. فرهنگ جدایی در ما و شما در اسلام مسلمان ها تصریح به احسان، با نیکی جدا شدن است. چنانه که میگویند یک مرد با همسرش با زن خودش جنجال می شود. یک نفر میپرسد که چگونه است؟ میگوید همسری من است و من نمیخواهم که سر و اسرار خانوادگی من به بیرون براید. وقت جدا می شود میپرسند که سبب جدا شوی تو چی بود و چی شد؟ میگوید که او زنی بیگانه است، الکی من حق ندارم که در حق یک زنی بیگانه چیکار کنم؟ سخن کنم. ببینید این فرهنگ مؤمن و مسلمان حقیقی است. او تصریح به احسان. در وقتی که زیر عصمتش بود سر و اسرار خانوادگیش به بیرون نمی برآمد و وقتی که جدا شدن الکی بیگانه شدن و سر و اسراری که بین آنها بود با همین زیر خاک می رود. به نیکی آنها جدا می شوند. با یک دیگر فهمی و هم دیگر فهمی آنها جدا می شوند. هر چیزی بود، هر چیزی شده گذشت، تمام. بنابراین دعا کنیم که الله تعالی ما و شما را بر دین خودش و بر راه صراط المستقیم و تعلیمات اسلام و تعلیمات قرآن الله تعالی هدایت کند و استوار گرداند. زندگی ما و شما را، حیات ما و شما را حیاتی گرداند که الله تعالی از آن راضی می شود. نه به خاطر مردم و نه به خاطر گفته های مردم و نه به خاطر آبرو و عزت و این چیزهای دنیوی، تنها به خاطر الله و رضاگی الله سبحانه و تعالی. تا نوار آینده الله نگهبانتان باشه.